من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. امروز جمهوری اسلامی از هر زمان دیگری ضعیف‌تر و در مواجهه با بحران‌ها درمانده‌تر است. در این میان بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. پاینده ایران. شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستیم با خبرهایی که لحظه به لحظه داره همینجور مخابره میشه، بیشتر توسط شما شهروند خبرنگاران. به هر حال جمهوری اسلامی تا زمانی که هست هیچ رسانه مستقلی در ایران نمیتونه باشه. در نتیجه شما هستید که خبرها رو در سوشال مدیاتون منتشر میکنید یا اینکه برای رسانه ملی من و تو میفرستید و از اون طریق جهان و جهانیان میتونن بفهمن که در ایران عزیز ما چه داره میگذره. دقایقی پیش کمال پنهاسی که از رفیقای جانانه مجله تصویری سینما رکس هم هست، سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل، در بیانیه‌ای اعلام کرد که زیر فرودگاه مهرآباد ده‌ها موشک آماده پرتاب ذخیره شده بوده. برای همین اسرائیل مهرآباد رو دیشب هدف قرار داده. خبرهایی که در این چند ساعتی که نبودم منتشر شده، جدا از صحبت‌های کمال که حالا قبل از اینکه با محمود ابطحی قائم مقام حزب ایران نوین گفتگو کنم، اون پیام کمال رو به صورت صوتی واسهتون میذارم. ویدیوهایی که در سوشال مدیا منتشر شده از جو امنیتی شدید در شیراز میگه که حکومت ایست و بازرسی های زیادی رو گذاشته. ارتش اسرائیل با صدور دستور سراسری از شهروندان خواسته در نزدیکی پناهگاه ها باقی بمونند. یک مقام ارشد وزارت نفت در دولت مسعود پوزیده به نیویورک تایمز گفته که کارکنان پالایشگاه و میادین انرژی از چند روز قبل در آمادگی کامل بودن و تیم‌های اضطراری آتش‌نشانی در بالاترین سطح هشدار بودن. اگر اینطور بوده پس چرا سرانتون داخل خونه‌هاشون، داخل پنت‌هاوس‌هاشون خواب بودن و به هلاکت رسیدند؟ فیلم‌های دیگری در سوشال مدیا منتشر شده که نشان از این میده که پدافند هوایی اصفهان در فراز 33 پر داره فعالیت میکنه. اسماعیل قاآنی بنا به خبری که اتاق خبر من و تو چند ساعت پیش منتشر کرد، در بیمارستانی در تهران تحت تدابیر شدید امنیتی هست. خبر اتاق خبر من و تو رو دقیق واسهتون میخونم. منابع آگاه به من و تو گفتند اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در جریان حملات اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای و نظامی جمهوری اسلامی به شدت مجروح شده و همکنون در بیمارستان بهمن تهران بستری شده. بر اساس این گزارش یک طبقه کامل این بیمارستان برای مراقبت از قاآنی و 2 فرد دیگر که در این حملات زخمی شدند
تحت تدابیر امنیتی شدید قرار دارد. حال عمومی قاآنی وخیم گزارش شده است. رسانه‌های نزدیک به جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران از به هلاکت رسیدن جانشین اطلاعات نیروی هوافضای سپاه در حمله هوایی اسرائیل خبر دادن. گفتن خسرو حسینی که جانشین اطلاعات نیروی هوافضای سپاه تروریست اسلامی بوده، در جریان حمله های هوایی روز گذشته اسرائیل به هلاکت رسیده است. در ساعتها و دقایق گذشته خبرهایی از فعال شدن پدافند در بسیاری از شهرهای ایران در رسانه ها منتشر شده. فرمانده انتظامی استان کرمان از بازداشت 2 شهروند به اتهام حمایت از اسرائیل خبر داده. جمهوری اسلامی در این ساعات و در این روزها فقط زورش به ملت ایران میرسه. آسمان ایران عملاً در دست اسرائیل است که حالا در طول گفتگو با محمود ابطحی به این موضوع حتما خواهم پرداخت. مسعود پزشکیان به صورت تلفنی با محمد بن سلمان ولیعهد عربستان گفتگویی داشته. قبل از اینکه برای گفتگو با محمود ابطحی بخوام برم، پیامی که کمال بن حاسی سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل دقایقی پیش منتشر کرد در صفحه ارتش اسرائیل به زبان فارسی رو واسهتون میذارم و بعد گفتگو با محمود ابطحی رو شروع میکنم. با درود. حتی در این لحظات نیز خلبانان نیروی هوایی به حملات خود ادامه میدهند و ضربات گسترده‌ای را در مناطق مختلف ایران وارد میکنند. سلسله حملاتی که نزدیک به 40 ساعت بدون توقف ادامه دارد و بیش از 150 هدف را شامل می‌گردد. کانون حملات در شبانه روز گذشته تهران بود، پایتخت رژیم آیت الله ها، سر اختاپوس. از آنجا رژیم خونخوار تروریستی که تهدیدی برای کل جهان غرب است مدیریت می‌شود. تهران دیگر مسئول نیست. به لطف حملات نیروی هوایی و اطلاعات دقیق واحد اطلاعات نظامی که سالها جمع‌آوری شده بود، ما راه را به قلب ایران گشودیم. هواپیماهای نیروی هوایی امواج حمله علیه زیرساخت‌های استراتژیک و مهم نظامی را تکمیل می‌کنند. نمونه از چنین هدفی سایت زیرزمینی واقع در مهرآباد است که اکنون روی صفحه می‌بینید. در این سایت در تونل‌های زیر زمین ده‌ها موشک آماده پرتاب ذخیره شده بود. این محل در تصاویر تبلیغاتی رژیم به نمایش گذاشته شده بود. اکنون این سایت نابود شده و مقاماتی که در گذشته از آن بازدید کرده بودند نیز به هلاکت رسیدند. برنامه‌ریزی قبلی و اطلاعات ما این امکان را فراهم کردند که بخشی از طرح حمله ایران را خنثی کنیم. در مورد برنامه هسته‌ای ایران ما 2 هدف مهم را مورد حمله قرار دادیم: تأسیسات هسته‌ای نطنز و تأسیسات غنیسازی در اصفهان. علاوه بر این 9 تن از دانشمندان ارشد برنامه هسته‌ای رژیم ایران را از بین بردیم. ضربه به برنامه هسته‌ای در کنار ضربه به سامانه موشکی و رهبران ارشد تروریسم ایرانی تلاشی است در جهت محو تهدید وجودی که ایران می‌خواست علیه اسرائیل ایجاد کند. ما به تشدید این ضربات ادامه خواهیم داد. صحبت‌های کمال پنهاسی از رفیقای جانانه مجله تصویری سینمارکس بود که دقایقی پیش در صفحه ارتش اسرائیل به زبان فارسی منتشر شد. کم کم میرم برای گفتگو کردن با محمود ابطحی، قائم مقام حزب ایران نوین. قبل از اینکه
سراغ گفتگو با محمود برم. رضا و نازی جان کلهر سوپر چت زدن، تشکر میکنم. به نازی جان کلهر فعلا در این چند روز مدیریت اون بخش چت های مجله تصویری سینما رکس رو زحمتش رو داره میکشه که ازش تشکر میکنم. هم سوپر چت میزنه هم مدیریت داره میکنه. ما بقیه ایرانیانی که خارج از کشور هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید تو از مجله تصویری سینما رکس میتونید حمایت مالی بکنید. اونم در این روزهایی که مجله تصویری سینما رکس به دلیل مشکلات مالی هر لحظه احتمال داره تعطیل بشه و این حمایت های مالی شما در این وضعیت جنگی سبب میشه که این مجله ایرانی باقی بمونه، پابرجا بمونه و بتونم واسهتون اطلاع رسانی کنم، بتونم با تحلیلگران و کارشناسان متعددی گفتگو بکنم و ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن میتونن روی لینکی که پین کردم کلیک بکنن و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشن. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در عوض مجله تصویری سینما رکس میتونه تداوم داشته باشه. بیریک هم سوپر چت زد، تشکر میکنم ازت. نوشته که به امید آزادی این روزها باید به مردم ایران امید داد و انگیزه، نباید مردم ایران رو ترسون و تحقیر کرد. روز آزادی هم سرانجام میرسه. بدون تردید روز آزادی ما روزی است که کف خیابان‌های ایران آمدیم، خیابان‌ها رو تصرف کردیم، همونجور که ارتش اسرائیل آسمان جمهوری اسلامی رو ساقط کرد و سقوط کرده دیگه، عملاً آسمان ایران سقوط کرده. ما هم خود جمهوری اسلامی رو ساقط خواهیم کرد و کاری میکنیم که جمهوری اسلامی سقوط بکنه. میام برای شروع گفتگو با محمود ابطحی. محمود، قبل از اینکه سوالات رو بخوام بپرسم، هر چند دقیقه که خودت تمایل داری، نظر و دیدگاه تحلیلت از این روزها، از این جنگ، از اینکه گندگوی منطقه اینگونه خار و خفیف شده که حتی یه فوش خارمادر هم در آسمان ایران نتونسته به پهپادها یا به اون نیروی هوایی، اون جنگنده های ارتش اسرائیل بده، حتی یه فوش خارمادر هم نداده، دمپایی هم پرت نکرده سمتشون، هرچی هم که پرت کرده هیچ تأثیری نداشته. نظر و دیدگاه تو بگو تا بیام سراغ سوالات. جان، اول که من صدای آقای کمال بین‌هاستی که پخش کردی من نشنیدم. حالا اگر بعد محتواش مهم بود تو صحبتی که داشتیم خواستی چیزی بگی، خودت برام نقل کنی ممنون میشه. ببین، خوبه اولی توجه بکنیم که چرا ما به اینجا میرسیم. رابطه‌ای که بین حکومت جمهوری اسلامی با کشور و ملت ایران وجود داره یک رابطه کاملا اشغالگرانه است. اینها کاملا ضد ایران بودن و به هیچ وجه اینا نسبتی با ایران و ایرانی ندارن. اول اینو باید بهش توجه بکنیم. و در ایدئولوژیشون و اهدافی هم که داشتن، شکوفایی و سرفرازی ایران هیچ وقت جایی نداشته. اینها به دنبال تسلط بر امت اسلامی بودن با اون در واقع قرائت خاص خودشون از اسلام که شیعه 12 امامی ولایی است. ولی اگر یادت باشه توی انفجارهای شهربندر در بندر عباس که بود با هم صحبت کردیم. من اونجا گفتم که یک رژیمی که در حالت عادی از پس در واقع تأمین معیشت مردم، زندگی عادی مردم برنمیاد و اتفاقای خیلی کوچک رو نمیتونه مدیریت بکنه، توقع این که بخواد بحران رو مدیریت بکنه ازش توقع بسیار بیجایی است. خب به طریق اولا دیگه وقتی میرسیم به یک همچنین شرایطی، یعنی یک کشوری با توانمندی نظامی بسیار بسیار قوی‌تر حمله میکنه به داخل مرزهای ایران به مواضع جمهوری اسلامی، مسلمه که اینا حرفی برای گفتن ندارن. ما که اینها رو بالاخره شناختیم، در این 4 دهه تجربه کردیم که چه موجوداتی هستن، تواناییشون در چه حده. به قول خودت گندگویی میکنن، بزرگنمایی میکنن، استاد تبلیغات و پروپاگاندا هستن و هر آنچه که میگن هم دروغ. اون زیربنای در واقع تمام اون بزرگنمایی که میکنن هم حتی ریشه‌ای در ذره‌ای از حقیقت یا واقعیت هم نداره. بدون شک هر آنچه که داره در خاک کشور ما میگذره مقصرش جمهوری اسلامی، تمام سیستم جمهوری اسلامی، شخص خامنه‌ای است و هر قطره خونی هم که از یک فرد بیگناه اگر ریخته بشه هم باز اونها مقصرش هستند. و عرض کنم دیگه این که خب شرایطی است که ما به عنوان انسان‌های ایرانی که قدرت در دستمون نیست، کاری که فقط از دستمون برمیاد اینه که در جهت بازپسگیری میهنمون با بقیه هموطنامون صحبت کنیم. اگر توان سازماندهی داریم در واقع انتقال بدیم افکار خودمون رو، اگر کمکی از دستمون برمیاد انجام بدیم، برای اینکه نهایتاً
اون قدرت رو به معنای ظرفیت انجام یک کار از این رژیم پس بگیریم و کشورمون رو از این وضعیت نجات بدیم. محمود، ساعتی پیش بذار قبل از که صحبت نتانیاهو رو بخوام بگم، اشاره کردی به بحث میهن و اینجور چیزها. در ساعت‌های گذشته، در 24 ساعت گذشته، برخی از کارشناسان یا تحلیلگران، به اصطلاح تحلیلگران شبکه‌های فارسی زبان سعودی مثل ایران اینترنشنال و اینها، به اسم وطن دوستی و وطن پرستی دارن محکوم میکنن، نمیدونم محکوم میکنیم حمله به اسرائیل رو، نمیدونم فلان و بیسار و اینا. جمهوری اسلامی حق داره که از خودش دفاع بکنه اینجور مسائل. این وطن پرستی و وطن دوستی که ما میگیم با وطن پرستی که اونها میگن، چه تفاوتی بینش هست؟ آیا تفاوتی بینش هست یا هر دو از یک وطن داریم صحبت میکنیم؟ اونا از چه وطنی دارن صحبت میکنن؟ اگر من و تو از وطنی داریم صحبت میکنیم که میخوایم آزاد بشه. قبل از اینکه پاسخ بدی، دقایقی پیش خبر فوری منتشر شده که گویا جمهوری اسلامی از ماهدش به سمت اسرائیل موشک‌هایی رو شلیک کرده. وطن یا میهن از تاریخ خودش که جدا نیست، یک مفهومه و شما نمیتونی اون رو از تاریخ گذشته خودش، از نمادهای گذشته خودش جداش کنی. به محض اینکه اون رو جدا بکنی یا مدعی بشی که داری این کار رو میکنی یا در عمل تلاش بکنی این کار رو بکنی، عملا از یک چیز دیگه، از یک مفهوم دیگه داری صحبت میکنی. اون چیزی که برای این گونه افراد به اسم وطن هست چیز دیگری است با اون چیزی که من و تو بهش میگیم میهن، وطن، ایران. بسیار بسیار متفاوته. اینها در اون لحظات بسیار بسیار مهمی که بود، هیچ وقت در کنار میهن نموندن، هیچ وقت در کنار ملت نبودن، هیچ وقت در کنار شهروندان ایرانی نبودن و سر به زنگاه‌های مختلف اینها ما می‌بینیم دیگه، به بهانه‌های مختلف، اینکه بله ما با جمهوری اسلامی، با رژیم مخالفیم، دشمنیم، زندان رفتیم، چه و چه، ولی بعد این ولی رو که میگن دنبالش یک جمله رو میگن که به این معنا خواهد بود هر آنچه که از اون جمله معناش این است که ولی الان کنار جمهوری اسلامی نیستیم. خب اینها تناقض‌گویی است. جمهوری اسلامی کشور ما رو به این ورطه کشونده، داره از بین میبره. بله مسئله بقای ایران و ایرانی مطرح است، مقصرش جمهوری اسلامی است. بیرون کردن جمهوری اسلامی بدون هزینه نمیشه. درسته که ما ترجیحمون اینه که به دست ملت ایران و با کمترین هزینه اتفاق بیفته، ولی واقعیت هایی که در دنیایی که ما زندگی میکنیم در جریان هست همش در کنترل ما نیست. همه چیز اونجوری که ما میخوایم اتفاق نمیفته. خب اینها سالهاست که دارن اسرائیل رو تهدید میکنن به در واقع از بین بردن، محو کردن به قول خودشون، و در اون جهت هم عمل کردن. بمب هسته‌ای رو برای چی میخوان بسازن؟ ما که میدونیم اینها چه موجوداتی هستن و اگر دستشون برسه به چنین سلاحی ازش استفاده میکنن. خب اسرائیل به عنوان یک بازیگر مستقل از ملت ایران دنبال منافع خودش هست و حقش هست که از خودش دفاع بکنه و خطری رو که نزدیک میبینه از خودش و شهروندانش دور بکنه. پرسش این است که ما به عنوان ملت ایران که الان کشورمون اشغال شده توسط جمهوری اسلامی چه میخوایم بکنیم و چه میتونیم بکنیم؟ میدونم بعضی از بسیاری از هموطنانی که خب بالاخره منم خانوادم افراد زیادی دارم در داخل کشور، دوست و آشنا اینا هستن و میدونم در جریانم از طریق دیگه، از طریق اون بالاخره ارتباطایی که داریم در کمیسیون انقلاب در ارتباط هستیم با داخل کشور، میدونیم بسیاری هستن نگرانن که فردا چی میشه، دلهره دارن، غافلگیر شدن، شوکه هستند، ولی اینها در همین قدم موندن. عذر میخوام محمود، ببخشید، معذرت میخوام لابلای صحبتات میام. این روزها مجبورم در حینی که بچه‌ها دارن صحبت میکنن به این دلیل که خبرهای فوری میاد لابلای صحبت‌هاشون بیام. آژیر حمله هوایی در حیفا به صدا در اومده. شبکه العربیه اطلاع داده که در پی حمله موشکی جمهوری اسلامی یک ساختمان در حیفا مورد هدف قرار گرفته. رسانه‌های اسرائیلی گزارش‌هایی رو دارن میدن از سقوط موشک‌هایی در شهر حیفا و شهری دیگه، تمره اگر اسمش رو اشتباه نگم، و در منطقه چیتگر تهران انفجارهایی دقایقی پیش بوده. چندین موشک در اورشلیم مشاهده شده. ارتش اسرائیل گفته در حال رهگیری موشک هاست. در چیتگر گویا انفجارهای مهیب همچنان داره ادامه پیدا میکنه و خبرگزاری دولتی جمهوری اسلامی هم حمله به اسرائیل رو گفته به صورت ترکیبی شامل شلیک موشک و پهپاد هست و یک انفجار هم در شمال شهر تهران
توسط سایت های خبری خود جمهوری اسلامی دقایقی پیش منتشر شده. محمود جان صحبتت رو ادامه بده تا یک سوال ازت بپرسم. بذار این سوال ازت بپرسم که در راستای صحبت هم هست. این روزها شما در حزب ایران نوین چه کار دارید میکنید؟ آیا کاری دارید انجام میدید یا نه؟ مردم امیدی اصلا داشته باشن به احزاب ملیگرا و پادشاهی کارهایی میدانی دارید انجام میدید؟ میدونم خیلی چیزها رو قاعدتا نمیتونی بگی، تا اون جایی که میتونی هر چقدر که میدونی بگو، آقا دلگرمی مردم داشته باشن. حتما به اونم میرسم. ببین محمد جان، گفتم که مردم به نظر میرسه از طریق ارتباطاتی که ما داریم، شاید خودت هم بالاخره مشاهده کرده باشی، بخش زیادی از مردم در داخل کشور به نظر میاد که غافلگیر شدن، نگران هستن و دلهره دارن. بخش زیادی است. اول بگم که خب چرا همچین فضایی به وجود میاد. اگر یادت باشه هر وقت که من با تو صحبت کردم توی این چند ماه اخیر و اینکه این مذاکرات به کجا میره و چه شرایطی امکان داره پیش بیاد، همیشه من گفتم که توافق به نظر میاد دور از دست هست و احتمال اینکه ما به یک برخورد نظامی در واقع پیش بیاد در داخل کشور بیشتر هست. اگر چنین چیزی پیش بیاد خب اسرائیل دست بالاتر داره. خامنه ای تصورش بر اینه که این یک درگیری کوتاه خواهد بود و بالاخره خطر از بالای سرش خواهد گذشت. این تصور معلوم نیست چقدر درست باشه. ظاهر قضیه این 24 ساعت گذشته نشون میده که 24 ساعت یا بیشتر از اون نشون میده که چنین نخواهد بود. احتمالاً برخورد خیلی سنگین‌تر از اون چیزی است که محاسبه کردن. لذا اینکه مردم به نظر خب پس کسانی بودن که این حرفا رو زدن، ولی اینکه مردم با این حال غافلگیر شدن، من این رو واقعا تقصیر بزرگش رو میذارم گردن اون کسانی که از تریبون هایی که پر سر و صدا هستن میان صحبت میکنن و همش برای مردم تحلیل میکردن و به گونه ای این توافق رو در دسترس نشون میدادن که انگار معجزه‌ای خواهد شد، توافقی خواهد کرد و همه چیز خیلی خوب ادامه پیدا خواهد کرد. خب مشخصه وقتی که این اتفاق میفته مردم هم غافلگیر میشن. یعنی تحلیلگری که میاد صحبت میکنه و دقیقاً داره اون خط پروپاگاندای جمهوری اسلامی رو دنبال میکنه، نتیجهش اینه که وقتی صداش هم خیلی بلند باشه بخشی از مردم غافلگیر میشن. هر صورت این وضعیتی است که ما الان درش هستیم. ولی ما چه میکنیم اینه که بگیم که خیلی خوب ما خودمون رو باید پیدا بکنیم در این فضایی که هست. ببینیم ما به عنوان یکی از بازیگرها و ملت ایران بازیگر بسیار مهمی است در این کار چه میتونیم بکنیم برای اینکه در این لحظه که جمهوری اسلامی از همیشه ضعیف‌تره کمک بکنیم برای اینکه به زیر کشیده بشه و بتونیم سرنوشت خودمون در دست بگیریم. خب از این برای اینکه بخوایم به این نقطه برسیم، بقیه احزاب و گروه ها رو نمیدونم، واقعا اطلاعات دقیق ندارم، ولی خب خودمون ارتباط داریم تلاش میکنیم. همون کمیسیون انقلاب که بود قبلا راجعش صحبت کردیم، سازماندهیایی رو خب زمینه سازی کردیم، کارهای انجام دادیم، اونا ادامه داره دیگه. همچنان داریم رو همون قضیه کار میکنیم و امیدوارم که دست کم ما اون نیروهایی که با ما هستن، همراه ما هستن و نیروهای میهن پرست هستن و برای میهنشون فعالن، بتونیم کمک بکنیم که در آغاز یک در واقع سازماندهی حساب شده با برنامه و برای به زیر کشیدن جمهوری اسلامی و بقیه هموطناشون هم در داخل کشور کمک بکنن. البته هیچ وقت این ادعا نکردم من یا هیچ کدوم از دوستان ما که در این مرحله کمیسیون انقلاب حزب ایران نوین و یاران زیادی که در داخل کشور داره کافی است برای به زیر کشیدن. ولی نکته است اگر توجه بکنن و آثارش رو در فضاهای عمومی مردم ببینن، من واقعا اون موقع خواهش میکنم که همکاری کنن، خودشون نزدیک کنن و از این طریق شاید بتونیم یک اثر کلی بگذاریم. ولی وظیفه هم است. حزب ایران نوین یکی از این تشکل‌هاست، وظیفه بقیه هم هست که در این زمینه کار کنن. اینکه فقط ما بشینیم از راه دور و از طریق در واقع رسانه عمومی به مخاطبمون بگیم که سازماندهی کنید، چنان کنید و چنین کنید، این شدنی نیست. به این دلیل که اگر شما وارد این کار بشید، اون کسانی که در داخل ایران هستن پرسش‌هایی که از شما مطرح میکنن، نیازهایی که دارن، وقتی با شما عملاً در میون میذارن، میبینید که شما نمیتونید از دور همه چیز بسپارید به اون کسی که در داخل هست. باید تلاش بکنیم بهشون کمک بکنیم. حالا این کمک‌ها میتونه کمک‌های مختلفی باشه دیگه. حداقلش اینه که شما اطلاعاتی میدید که چگونه افراد از به اصطلاح دیده شدن، نظارت بعضی از سیستم ها خارج بشن. کمک میکنید که افراد چگونه بتونن
هسته‌های کوچک خودشون رو بسازن. اینا قدم خیلی ابتدایی است، ولی لازمه که یک ارتباط یک به یک دست کم با هر تیمی، با یک نفر از اون تیم وجود داشته باشه. نمیشه فقط از طریق عمومی و در رسانه ها مثلا یوتیوب شما این کار کرد. این صحبت های عمومی خیلی خوبه، جمع بزرگی رو آگاه میکنه که یک جایی هست که شما بهش وصل بشید اگر واقعا مایل هستی برای کشورت کاری بکنی و کمکی رو بگیری، کمک فکری یا کمک های دیگری اگر که امکان داشته باشه. به جرئت میگم که ما اصلا بیکار ننشستیم تو این چند روز. شاید بچه‌های ما تو این کمیسیون انقلاب حزب ایران نوین هر کدوم کمتر از انگشتان یک دست احتمالاً خوابیده باشن تو همین یکی دو روز اخیر. من در سوشال مدیا فعالیت هایی که در حوزه اون دیوار نویسی یا اینجور چیزها رو بود رصد کردم. فکر کنم دیشبم بود که داخل یکی از برنامه‌ها بهش اشاره کردم که کار خیلی جانانه‌ای دارید میکنید. مصطفی رشیدی هم در مورد اون دفترچه خرابکاری شرافتمندانه حزب ایران نوین صحبت کرد دیروز در یکی از برنامه‌ها. حیف خبرها داره تند و تند داره میاد، وقت کل کردن باهات نیست و یعنی حتما سر این موضوعی که داری میگی باهات کل میکردم. افسوس بعضی وقتا زمان نیست و نمیتونم بعد خبرها رو چه کنم، اینجوری قصر در میرید شما فعالین سیاسی و اینجور چیزها. دقایقی پیش خبرهایی منتشر شده از اینکه انبارهای فرآورده‌های نفتی در شمال غرب تهران منفجر شدند. کانال 12 اسرائیل خبری منتشر کرده که نیروی هوایی اسرائیل به طور همزمان در ایران و یمن حملاتی رو دارن انجام میدند و یک فراخوانی هم هست که از طریق بچه‌های پادشاهی خواه از جمله شاهین جان نجفی برادر نازنین و جانانه خودم در سوشال مدیا داره دست به دست میشه که فراخوان برای یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هست که در متن این فراخوان که پرچم شیر و خورشید رو به همراه داره و هشتگ جاوید شاه رو هم در کپشنش شاهین و دیگران دارم میبینم که نوشته در متن اومده که ساکت ننشینیم، صدای خود را بلند کنیم، خواست خود را فریاد بزنیم. یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی را فریاد خواهیم زد. بیام سراغ صحبت‌هایی که این روزها شاهزاده داره میکنه، پیام‌هایی که دارن میدن. اهمیت صحبت‌های شاهزاده در این وضعیت حساس، در این وضعیت جنگی که کشور نازنین ما درش قرار گرفته که این جنگ ما ملت ایران نیست، جنگ جمهوری اسلامی است. چه اهمیتی داره این پیام‌ها و چه راهکاری رو جلوی پای ما میذاره و چه چیزهایی رو میتونه مردم از این پیام‌ها داشته باشن، مخصوصا پیامی که امروز دادن و خطاب به افراد که سر کارها نرید و همون به نوعی دعوت به خرابکاری شرافتمندانه یا به نافرمانی مدنی بود. این بالاترین سطح اهمیت رو داره دیگه، چون که کلانترین راهنمایی، راهنمود و به دنبال اون گفتمان سازی یا اون روایت سازی رو در پی خودش داره و دو سوی این ماجرا رو ما باید بهش نگاه کنیم. یکی برای ما ایرانی ها در هر جایی که فعال هستیم و دیگری هم رو به کشورهای خارجی و نیروهایی که در منطقه فعالن یا در جای دیگه در دنیا هستن و اثر به اصطلاح قابل توجهی دارن. چون می‌بینیم به زبان انگلیسی و زبان آلمانی و زبان فرانسه هم اگر اشتباه نکنم این پیام‌ها بازتابش مرتب دیده میشه در فضای مجازی و افرادی رو می‌بینیم که صاحب رسانه‌های به اصطلاح از نوع جدیدش مثل رسانه‌های خودت هستن یا افرادی که مسئولیتی رو دارن در جایی، نماینده مردمی هستن در جایی، این صحبت رو بازتاب میدن و خب این بسیار مهمه که دنیا بدونه یک جریانی وجود داره در برابر این رژیم، یک فرد معتبری که میشناسنش یا حتی اگر بعضی نشناسن میتونن به راحتی بشناسنش، کافیه که 30 دقیقه بشینن پای کامپیوتر یک سرچ بکنن ببینن که کیست و چه کرده. وجود داره که این خط رو در واقع میتونه هدایت بکنه، رهبری این حرکت رو میتونه به عهده داشته باشه و همچنین خب دلگرمی بسیار زیادی هم هست برای کسانی که در داخل ایرانن، چون ما امروز دیگه شک نداریم که خود مردم، عامه مردم، توده‌های مردم به نظر میاد که میدونن که اون جریانی که میتونه نجاتشون بده به رهبری شاهزاده رضا پهلوی است. اون جریانی که میتونه
در به زیر کشیدن جمهوری اسلامی و هدایت بعد از اون تا اینکه در واقع اختیار مملکت به دستشون داده باشه قابل اطمینان هست کیست؟ خب شاهزاده رضا پهلوی است. این بسیار دلگرم کننده است و بدون شک مفیده که مردم بدونن که کسی هست که در این جایگاه وجود داره. مثل دوره‌های قبل نباشه که اگرچه شاهزاده بودند و همین صحبت‌ها رو مشابه این صحبت‌ها رو همیشه کردن، ولی صداشون منتقل نمی‌شد، صداشون اونجوری که باید به گوش مردم رسونده نمی‌شد. می‌بینیم که الان اخیراً مثلا در سال‌های اخیر خیلی خیلی بهتر شده. در این دوره هم که می‌بینیم بیشترین قوت رو پیدا کرده. محمود، ساعتی پیش نتانیاهو در پیامی گفت که ما خبرهایی داریم که رهبران جمهوری اسلامی دارن چمدون‌هاشون رو میبندن چون که میدونن که چه اتفاقی داره میفته. این صحبت یعنی چی؟ یعنی اینکه آیا چون امروز خبرهایی هم داشتیم که چندین هواپیما از مهرآباد بلند شدن به مقصدی نامشخص که بعدها یک سری اطلاعات، یعنی چند ساعت بعد اومد که نتونستم مانیتور کنم که تایید شد یا نه، که برخی از اون اطلاعات میگفتند که این هواپیماها زمانی که وارد حریم آسمان روسیه شدند رادارهاشون رو فعال کردن. آیا این به معنی اینه که بخشی از اینها فرار کردن یا نه، یا یک پالیسی بوده که نتانیاهو داده که ما حتی از بستن چمدونتون خبر داریم و بخوایم در ساعت‌های آینده میتونیم به هلاکت برسونیمتون، و تصور میکنی که هدف بعدی سید علی خامنه‌ای سر مار باشه یا نه، چون که وزیر دفاع اسرائیل دیروز گفته بود که نوبت به سر مار رسیده. نتانیاهو اگر این صحبت میکنه خب احتمالاً بر پایه یک اطلاعاتی که داره این صحبت رو داره میکنه. من نمیدونم واقعا اطلاعات نخست وزیر اسرائیل چیه و چقدر این اطلاعات دقیق است و در واقع گستردگیش به چه حد هست، ولی بدون شک بر پایه یک اطلاعاتی صحبت میکنه. قبل از اینکه ولی نتانیاهو صحبت کنه در این مورد، آثار این که پروازهایی داره انجام میشه اگرچه همه فرودگاه بسته است دیده میشد دیگه، و این پروازها هم دقیق مشخص نیست بلند میشن به کدوم طرف میرن و کجا نهایتا ختم میشه پروازشون. میشه گمان زنی‌هایی کرد خود جمهوری اسلامی اینا رو تکذیب نکرده، گویا مثلا میگن که خب ما داریم این هواپیماها رو به یک جای دیگری منتقل میکنیم که امن باشه و مثلا آسیب نبینه. من این رو به همین راحتی نمیتونم بپذیرم. اینکه همین الان هم همگی دارن فرار میکنن، مثلا بستن و دارن در میرن، رو هم به راحتی نمیشه پذیرفت به دلایل مختلف. ولی به نظر من میرسه که میتونیم تصور کنیم که دست کم دارن آماده میشن و دارن مثلا زمینه‌هایی رو مهیا میکنن که اگر لازم بشه بتونن در زمان کوتاهی این کار رو بکنن. چون تجربه بشار اسد بالاخره در سوریه داریم و دیدیم که چجوری ناگهانی اتفاق افتاد و این بعد که خبرها آمد فهمیدیم که اینها از مثلا یک هفته قبلش پروازهای انجام شده، کارهای انجام دادن که داشتن آماده میشدن برای فرار کردن. حتی فرار کردنش هم دیدیم دیگه، هواپیماش بلند شده، بعد اخباری که آمد رادیوش خاموش میشه، بعد میگن به لاذقیه رفته، بعد از اونجا غیبش میزنه و بعد نهایتا میفهمیم که در روسیه است. حالا از چه مسیری رفته نهایتا من نمیدونم، ولی خبرها در این بود که از یک هفته قبل بعضی پروازها انجام شده و حتی از خانواده‌های نزدیک، از افراد نزدیک خانواده‌اش پنهان کرده بود. اینجا میتونیم همچین تصوری داشته باشیم که عده‌ای در درون این رژیم، در بین سران رژیم، خب دارن زمینه رو مهیا میکنن که اگر ظرف روزهای آینده لازم بشه بتونن فرار کنن. ولی در صحبت نتانیاهو باز این برداشت من، یک اطلاع دقیق نیست، تحلیل من هست، چون که مرتبا گفته میشه که خب زدن سر ما رو اینها میتونه این رو هم این برداشت هم باشه که شما خودتون میدونید که مثلا دارید میرید و اگر نرید چه اتفاقی براتون خواهد افتاد. میتونه یک به طور ضمنی یک تهدید هم درش هست و من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی هم سران جمهوری اسلامی هم متوجه این مسئله هستن، چون کار رو به جای رسوندن. شما وقتی که شهروند یک زن مثلا بیگناه اسرائیلی رو در خونه خودش در یک منطقه مسکونی میکشید، باید انتظار داشته باشید که اسرائیل هم از این فرصتی که بهش میدید نهایت استفاده رو بکنه. یعنی اسرائیل این فرصت رو از دست نمیده. من فکر میکنم که بعیده که دولت اسرائیل انتقام این رو از خود
رهبران سیاسی جمهوری اسلامی نگیره. داستان چون بسیار متفاوته. مستقیم شهروندان عادی رو جمهوری اسلامی مورد حمله قرار داده، بهش گفتن این کارو نکن، اخطار دادن. همون فاز 14 رو که در عسلویه زدن و با یه ریز پرنده میزنن و یک اخطار هست بیشتر تا اینکه یک حمله در واقع بسیار قاطع و کوبنده که همه چیز از بین ببره. ولی دوباره اینا این کار رو انجام میدن، دوباره رو همون مسیر میرن. یک تاکید خیلی احمقانه‌ای دارن بر سر اینکه همه چیز از بین ببرن دیگه. و من واقعا بعید میدونم با شیوهی که اسرائیل تا الان کار کرده، بعید میدونم که این فرصت رو از دست بده. باید به نظر من منتظر این باشیم که دیر یا زود حمله به این سران سیاسی رو هم ببینیم، مسئولان خود رژیم. قبل از اینکه سوال بعدی رو از محمود بپرسم، نور ام، فارانفار و دیاموند سوپر چت زدن، از تک تکشون تشکر میکنم. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن یا اینکه روی لینکی که پین کردم میتونن کلیک بکنن و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشن. این حمایت های شما سبب بقای این مجله ایرانی میشه. مجله ایرانی سینما رکس یک مجله ملیگرا و پادشاهی خواست و من تلاش میکنم که مهمان هایی رو که دعوت میکنم کسانی باشن که بتونن تحلیل هایی که دارن تحلیل های درستی باشه که شما رو آگاه تر بکنن نسبت به اون تصمیم و اون حرکتی که برای فردای کشورمون میخوایم بگیریم. سرمایه گذار این رسانه شما هستید. من به جز روزنامه نگاری شغل دیگری ندارم و تنها سرمایه گذار این رسانه شما هستید. با حمایت هاتون از این مجله ایرانی یعنی از این مجله ایرانی وقتی حمایت میکنید سبب بقا میشه. تا اینجای برنامه اگر اومدید سابسکرایب نکردید مجله تصویری سینما رکس رو میتونید سابسکرایب بکنید که در طول شبانه روز برنامه‌های متعددی که میذارم رو مطلع بشید. من تلاش میکنم به علاوه بر اینکه آدم حسابیای مملکت رو میارم که باشون گفتگو بکنم، به چشم و گوش شما احترام بزنم و با کیفیت خوب براتون برنامه سازی کنم. برنامه سازی با کیفیت خوب هزینه بالایی داره و سرمایه گذار رسانه شما هستید، نه من و هیچ کس دیگه. هیچ دولت و فاند و باند و اینا هم نداریم. عربستان و اینا هم هیچ ربطی به ما ندارن. اونا رسانه‌های عربستان رسانه‌های دیگری هستند. من بهت قول داده بودم 15 دقیقه بیشتر وقتتو نگیرم چون خیلی سرت شلوغه. 2 تا سوال دارم، 2 تاشو بپرسم یا یکیشو؟ هر دو رو بپرس دیگه، من به اندازه که بتونم جواب میدم. تو معذورت قرارت دادم آخه الهی. نگاه کن، ترامپ گفته بود که در صورتی که به توافق نرسیم خودم رهبری جنگ رو بر عهده خواهم گرفت. با توجه به صحبت‌هایی که شده امروز عمان گفت که دیدار روز یکشنبه برگزار نمیشه. بعد ساعتی بعد سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی گفت اگر اسرائیل حملاتش رو قطع بکنه شاید بشه به مذاکرات فکر کرد، ولی بعیده که همچین اتفاقی بیفته. به قولتون نه نتانیاهو کوتاه خواهد اومد. جمهوری اسلامی هم که حدوداً 30 دقیقه پیش موشک پرانی خودش رو مجدداً به اسرائیل و به مناطق مسکونی شروع کرده. اینجاست که فرق بین یک دولت و حکومتی که جان آدم‌های غیر نظامی واسش اهمیت داره با حکومتی که همینجوری گله‌ای و فله‌ای موشک میفرسته کاملا مشخص میشه. به قول یکی داخل ایکس فارسی نوشته بود که شمخانی رو طوری زدن که خودش خاموش شد اما چراغ داخل خونه‌اش هیچ آسیبی ندید و خاموش نشده. اینجوری نقطه زنی کرده بودند. تصور میکنی که حالا به هر حال تا این لحظه که مذاکرات تموم شده است و ما الان عملا در یک جنگ، ما که نه، جمهوری اسلامی عملا در یک جنگ هست، تصور میکنید تا ساعت‌های آینده یا اینکه تا دقایق آینده ترامپ اعلام بکنه که رهبری جنگ رو به دست خواهد گرفت یا نه؟ امریکا همین الان هم در دفاع از اسرائیل فعال هست، اخباری که آمده. اتفاقا نگاه یه نکته هم بگم، این یه تناقضی هم اینجا وجود داشت. عراقچی اومد گفت که امریکا رو مسئول میدونم در همین حمایت از اسرائیل. از طرف دیگه سخنگوش اومد گفت که این جنگ اسرائیل ارتباطی به امریکا نداره. این تناقض هم داخل گفته‌هاشون بود. بفرمایید. همینطوره، ولی خب میدونن که اگر امریکا وارد ماجرا بشه اون در واقع شدت حملات چندین برابر خواهد شد. اینها همین الان از پس این برنمیاد. این مراحلی که گذشته، این کمتر از 2 روز که مثلا الان گذشته، اینها همین در واقع همین میزان حمله کاملا غافلگیرشون کرده، آسیب بسیار زیاد بهشون زده. ولی به قول خود اون کسانی که این عملیات ها رو دارن هدایت میکنن میگن آغاز کاره، یعنی اسرائیل داره میگه این شروع کاره. خب حالا شما فرض بگیرید که امریکا با اون قدرت نظامیش که بارها
از اسرائیل قوی تره بخواد بیاد در این مسیر فعال باشه. اصلا تصور ناپذیره که کل سرزمین ایران چه به سرش خواهد آمد. ولی جمهوری اسلامی چنان که من فکر میکنم چنان که دست از پا خطا کنن به یکی از مراکزی که امریکایی‌ها درش هستن حمله‌ای بکنن، اون موقع امریکا وارد خواهد شد. تا قبل از اون موقع بعید میدونم مگر اینکه میتونستیم تصور کنیم جمهوری اسلامی یک توان نظامی خاصی داره که تا الان پنهان کرده و ناگهان رو میکنه و اون موقع امریکا در یک شرایطی قرار میگیره که برای دفاع از اسرائیل مجبور وارد بشه به صورت علنی تر. که اون رو من بسیار بعید میدونم. جمهوری اسلامی هیچ توانی نداره، بسیار ضعیف تره. همین الان هم دیدیم که خب به راحتی نسبتاً، یعنی جوری عمل کردن که به نظر میرسه خیلی راحت این کار رو انجام دادن. حالا عملیات چه بوده و به چه شکل بوده خب محمود نگاه کن، خیلی از دیروز تا حالا اصلا من یه جورایی بهت زده هستم. به باور من در آینده در کتاب‌های نمیدونم تئوری جنگ حتما این اتفاق رو خواهند نوشت که اسرائیل داخل نزدیک تهران، نزدیک پایتخت ایران که جمهوری اسلامی بر اون کشور حکم فرماست، پایگاه پهپادی زده بوده و نیروهای کماندوش اونجا عملیات ویژه انجام دادند و اصلا خیلی شگفت آوره. حالا اگه نظری چیزی داشتی در این مورد بگو. خبر فوری اومده که اتاق خبر مراتو منتشر کرده که انفجارهای مهیبی در کوههای شمال غرب تهران رخ داده. اسرائیل به چیتگر حمله کرده و انفجار در انبار نفت شهران گزارش داده اتاق خبر مراتو. و رسانه‌های جمهوری اسلامی هم خبر دادند که انبار نفت شهران در غرب تهران کاملا منفجر شده و در آتش داره میسوزه. کانال 13 اسرائیل به نقل از آژانس اسرائیل گفته که 1 نفر به صورت شدید و 5 نفر به طور سطحی در شمال اسرائیل زخمی شدند. در اون فایل اولی که از سخنگوی ارتش اسرائیل کمال منتشر کردم، کمال داخل صحبتاش میگه که یکی از دلایلی که به مهرآباد حمله کردیم دیشب، یعنی که دیشب حمله کرده بودند، این بود که اونجا موشک‌هایی رو جمهوری اسلامی پنهان کرده بوده و ما میخواستیم اون موشک ها رو منهدم بکنیم، به این خاطر که اون 10 موشک آماده پرتاب اونجا ذخیره شده بوده. قاعدتا خب داخل جنگ طرفین میتونن بلوف بزنن یا اینکه توجیه بکنن که چرا حمله کردن، حمله های خودشون رو بخوان توجیه بکنن. ولی تا این لحظه ما خیلی از اخبار واقعی رو مثلا در ساعت‌های اولیه خبر به هلاکت رسیدن سلامی و دیگران رو از ارتش اسرائیل یا از دولت اسرائیل شنیدیم تا جمهوری اسلامی. و این رو هم میدونیم که جمهوری اسلامی سپر انسانی واسش خیلی اهمیت داره. جون تک تک هموطنان ما واسش سپر انسانی هست و عملاً و زیر بیمارستان ها هر جایی امکان داره که شهرهای موشکی یا اینکه موشک هایی رو پنهان کرده باشه. چقدر تصور میکنی که در روزهای آینده شاهد یک سری اتفاقات ناگوار در خاک کشور عزیزمون ایران باشیم؟ حالا این اتفاقات میتونه شیطنت خود جمهوری اسلامی باشه، اصلا ازش بعید نیست که بیاد جایی رو بزنه و بعد بگه اسرائیل زده، هرچند که جهان دیگه جهان گذشته نیست، موشک ها قابل ردیابی هستن، اسرائیل اون موقع میتونه اثبات بکنه. و چقدر تصور میکنی که اسرائیل به خاطر منهدم کردن برخی از تأسیسات دیگه نتونه نقطه زنی بکنه؟ این هیچ بعید نیست جمهوری اسلامی یا خودزنی کنه. این کارها رو مرتب کرده دیگه. حالا خودزنی که میگم این رو هم با اغماض بهش نگاه کنیم، چون که مردم ایران رو که از خود نمیدونه، مردم ایران رو بزنه، یعنی گروگانها رو بزنه. این بعید نیست. دیدیم در جریان پرواز اوکراینی دیدیم این کار رو کرد دیگه. وقتی که قاسم سلیمانی رو ترامپ زد، این به جاش اومد زد مردم ایران رو کشت در یک هواپیمای مسافربری. این هیچ بعید نیست. این کار قبلا کرده، از خیلی قدیم هم این کار رو کرده، باز هم خواهد کرد. به نظر من هیچ بعید نیست. اینکه رفتارهای به اصطلاح سویسایدال انگلیسی، یعنی که به سمت خودکشی هم برن، بعضیش ازشون بعید نیست. بعضیا میگن نه این رژیم عقلانی است و نهایتاً در واقع حفظ خود نظام براشون اوجب واجبات هست و این کار رو نمی‌کنن. ولی نه، در لحظاتی که این گونه در عالم هپروت خودشون بودن و گرفتار شدن و نمیدونن چگونه به اینجا رسیده، یعنی ناگهان در این چند ساعت اخیر کاملا غافلگیر شدن و تصمیم‌های اشتباه یکی پشت سر هم دارن میگیرن، هیچ بعید نیست
که یک در واقع کاری رو بکنن که اسرائیل رو وادار بکنن به مراتب شدت حملات رو بیشتر بکنه به نقاطی که احتمال کشته شدن شهروند عادی درش بسیار بیشتر باشه. من نمیگم که اسرائیل به شهروندان عادی حمله خواهد کرد به طور مستقیم، ولی شما وقتی که پالایشگاه رو بزنید، شما وقتی که نیروگاه‌های برق رو بزنید، اونجا خب بالاخره شهروند عادی در زندگی میکنه دیگه، اونجا اون شهروند عادی کشته میشه. منتها مقصر همه اینا جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی میتونست که مملکت رو به این نقطه نکشونه. جمهوری اسلامی میتونست با ملت ایران، با دنیا رو راست باشه، دنبال دروغگویی نباشه، دنبال صدور انقلابش نباشه، دنبال توسعه این در واقع نیروی اهریمنیش در تمام این مناطق نباشه و امروز کشور ما رو هم به این نقطه‌ای که رسیده نرسونه. البته ما الان اینکه این وضعیت رو داریم مستقیم در یک همچین جنگی تجربه میکنیم، من و تو خب سن کوچکتر بودیم، یه بار دیگه یک همچین جنگی رو به شکل دیگری 8 سال تجربه کردیم، بالاخره میدونیم جمهوری اسلامی از این کارا کرده. برای خیلی‌ها این چیز جدیدی است چون بیشتر ایرانی‌ها از من تو خیلی جوان‌ترن. ولی در کشورهای دیگه هم شما ببینید اون چه که در سوریه تجربه کردن مردم بیگناه سوریه چه به سرشون اومد، اون چه که سالها در لبنان مردم تجربه کردن، اینها همه کارکرد جمهوری اسلامی است دیگه و براشون هم فرقی نداره. خود خامنه‌ای یه بار گفت که من تاکید میکنم بر امت اسلامی، چون که حالا بعضی از ما ایرانی، بعضی عراقی، بعضی سوری و اون مهم نیست، مهم اینه که ما همه امت اسلامی هستیم. پس همون کاری که با اونها کردن رو هم به راحتی حاضرن با کشور ایران و ملت ایران هم انجام بدن، همونجوری که شاهد هستیم. میتونه وضع بسیار بسیار وخیم‌تر بشه برای ملت ایران و برای کشور ایران. محمود، تصور میکنم اون وعده‌ای که وزیر دفاع اسرائیل داده بود که گفته بود تهران خواهد سوخت در صورت اینکه جمهوری اسلامی به مراکز غیر نظامی حمله بکنه، فکر می‌کنم الان واقعا تهران در حال سوختن باشه. گزارش هایی منتشر شده در ایکس فارسی و در رسانه ها که بعد از انفجار انبار نفت شهران دود غلیظی کل غرب تهران رو فرا گرفته و در آتش داره میسوزه. همینجوری مدام شهروندان در سوشال مدیا دارن فیلم ها رو منتشر میکنند. یه مانیتور دیگه بکنم و صحبت پایانیت رو بشنوم. و حمله اسرائیل به اطراف پالایشگاه تهران رو هم دقایق پیش اسرائیل مورد هدف قرار داد. اگر صحبت پایانی چیز داری میتونیم با هم دیگه بمونیم. من نمیدونم وضعیت الان، چون میدونم سر شلوغ و اینا نمیخوام زیاد وقتتو بگیرم. قول داده بودم که 15 دقیقه بیشتر وقتتو نگیرم. صحبت آخر من مثل همیشه میگم که حمایت از شاهزاده رضا پهلوی، پیام‌های ایشون رو بشنویم، با دقت گوش بدیم، ببینیم چی میگن، در حد توان خودمون اون چه دستمون برمیاد در انجام اون، در همراهی با اون قدم برداریم. امروز شاهزاده اگر که میگن که خب شما اگر در پالایشگاه در جایی کار میکنید که احتمال حمله مخصوصا بهش هست، خب نرید سر کار، جون خودتون حفظ بکنید لااقل. اگر کسی این صدا رو میشنوه این کار رو انجام بده. اگر کسی واقعا مبارزه میخواد این مملکت رو نجات بده، نمیگم که حتما آدمای سیاسی سیاستمدار میخوان باشن، ولی سیاست آینده شما رو تعیین میکنه. به هموطنهای خودم میگم بدون سیاست که شما سرنوشت خودتون رو در دست نمیگیرید. اگر میخواید کار بکنید امروز، اگر خودتون در داخل ایران هستید، به هر شکلی که میتونید نام شاهزاده رو، اون چیزی رو که برای آینده میخواید، در دیوار شهر بنویسید که دیده بشه، فریاد بزنید این رو. اگر در خارج کشور هستید، به طریقی به دوستان نزدیکانتون در داخل کشور این رو، پیام رو انتقال بدید. باید از درون کشور این صدا شنیده بشه که مردم ایران پیام شاهزاده رو گرفتن و در حد توانشون اونچه که باشه انجام میدن برای نجات دادن خودشون. شاهزاده رضا پهلوی همیشه گفتن من برای خودم هیچی نمیخوام و مأموریت من تا اونجاست که این کشور رو آزاد بکنم و سرنوشت دست مردم بسپارم. حالا اینکه مردم در پای صندوق رای چه تعیین خواهند کرد این مسئله دیگری است، ولی ما تا خودمون مسئولیت نپذیریم، تا نقش خودمون رو به عهده نگیریم، قدم در این راه نگذاریم، هیچ کمکی به خودمون نکردیم.
ببینید حزب ایران نوین آمده داره یه کاری انجام میده، ما میگیم مسئولیت ما، این مسئولیت پذیرفتیم، میدونیم که مسئولیت بزرگی است و یک تنه نمیشه انجام داد و باید گروه‌های متعدد این کار رو بکنن، ولی ما میگیم به عنوان یکی از این گروه‌هایی که در میدان آمده قدم پیش گذاشته، کسی هم گردن ما نذاشته بود، داوطلبی این کار کردیم، مسئولیت پذیرفتیم، داریم تلاش میکنیم که یک سازماندهی به وجود بیاریم. از هر کسی که میشنوه این صدا رو، اگر سیاسی هستین، سازمان دارین، تشکل دارین، من خواهش میکنم در سازماندهی نیروهای خودتون تلاش بکنید، عملا وارد کار بشین، از شکست خوردن نترسید. خیلیا دست به کار نمیشن چون میگن که کار سختی است و شکست میخوریم و نمیتونیم. نه، باید تلاش کرد، شاید 100 بار شکست بخوریم، نهایتا اون یه بار که پیروز بشیم کشورمون رو پس میگیریم. زنده باد. فکر کردم صحبتات ادامه داره. جدیدن محمود ابطحی رونالدو بازی در میاره و این ور نگاه میکنه اون ور شوت میکنه، داشت صحبت میکنه یهو استاپ کرد. محمود ابطحی قائم مقام حزب ایران نوین مهمان این قسمت از برنامه بود. با محمود خداحافظی میکنم با این خبر که ویدیوهایی در ایکس فارسی داره دست به دست میشه و برخی از رسانه‌ها خبر این تایید کردن که اسرائیل به مخازن نفت و گازوئیل در جنت آباد تهران حمله کرده. عملاً اون وعده‌ای که وزیر دفاع اسرائیل داده بود داریم می‌بینیم که عملی شده و تهران داره میسوزه، چون گفته بود که اگر که ایران یعنی جمهوری اسلامی به مراکز غیر نظامی حمله بکنه تهران در آتش خواهد سوخت. با محمود ابطحی خداحافظی می‌کنم. دارم تلاش می‌کنم که مهدی سالیمی فر رو پیدا بکنم که در مورد استارلینک توضیحاتی بده، چون دیدم داخل کامنت ها هم بچه‌ها دارن می‌نویسن. یه ریمیکس ارزشی سوز واسهتون میذارم تا تلاش کنم ببینم که مهدی سالیمی فر رو میتونم پیدا کنم بیارم چند دقیقه روی خط و واسهتون در مورد استارلینک و اینجور چیزا صحبت بکنه یا نه. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقرمساقا برنامه زدن، برنامه شهر. رفتم دیدم بله یه سالونیست مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سند وارد شد، این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغا رو خاموش کرد. من دیگه رفتم نموندم. من از ملت ایران عذر میخوام. بدانید آگاه باشید، شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. دقایقی پیش وزارت نفت جمهوری اسلامی اعلام کرد که انبار نفت شهران و یک مخزن سوخت در جنوب تهران هدف حملات اسرائیل قرار گرفته. سازمان آژانس اسرائیل اعلام کرده که در پی برخورد موشک خاک اسرائیل یک زن جان خودش را از دست داده و خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران گزارش داده که دوباره همون قضیه انبار نفت رو تایید کرده و باید ببینیم که تا دقایقی دیگر رسانه‌های اردن هم خبر دادن که این کشور حریم هوایی خود را تا اطلاع ثانوی بسته
و به حالت تعلیق در آورده. بعد ببینیم که تا دقایق دیگر چه اتفاقاتی میفته. هستم کنارتون، اندکی موسیقی گوش بکنیم. من تلاش میکنم ببینم مهدی سالم فر رو میتونم بهش پیام دادم، تماسم گرفتم، پاسخ نداد. ببینم میتونم مهدی رو پیدا کنم که در مورد استارلینک واسهتون توضیح بده که وضعیت استارلینک چگونه است و چگونه میتونید استفاده بکنید، یا اینکه کارشناس دیگر رو ببینم میتونم روی خط بیارم که براتون توضیح بده. اگر موفق نشدم فردا حتما این کار رو خواهم کرد. و ایرانیانی که خارج از کشور هستید، این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید تا از مجله تصویری سینما رکس میتونید حمایت مالی بکنید، یا اینکه روی لینکی که پین کردم کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید. حمایت‌های شما سبب بقای این مجله ایرانی و پادشاهی خواهد شد. اسرائیل خبر داده که 14 نفر در حیفا زخمی شدند که حال یکی از اونها وخیم. گزارش‌های رسانه‌های خود ایران منتشر کردند در دقایق پیش که چند نقطه دیگر در تهران منفجر شده و مورد اصابت موشک‌های اسرائیل قرار گرفته. بیام این طرف چند کلام باهاتون صحبت بکنم. در این روزها جمهوری اسلامی خیلی تلاش میکنه که بتونه با احساس من و توی ایرانی بازی بکنه. جمهوری اسلامی تلاش میکنه که به بقای خودش ادامه بده. جمهوری اسلامی تلاش میکنه که خبرهای فیک رو منتشر بکنه. جمهوری اسلامی تلاش میکنه که کارهای بازی‌های روانی انجام بده. شما خیلی هوشیاری هستید. جمهوری اسلامی هرگز من و توی ایرانی نمیتونه فریب بده. جمهوری اسلامی باید رفتن سلام بکنه. جمهوری اسلامی لحظه به لحظه به رفتنش ما داریم نزدیک و نزدیکتر میشیم و بدون تردید انقلاب ملی ما با اومدن من و توی ایرانی در خیابان‌های کشور ایران به وقوع خواهد رسید. اصلاً بعید نیست که تا ساعت‌های آینده هموطنان نازنین من کف خیابان‌های ایران خیابان‌های مصادره بکنند و انقلاب ملیمون رو به پیروزی برسونند. نخست وزیر نتانیاهو ساعتی پیش در یک کنفرانس خبری گفت نشانه‌هایی داریم که رهبران ارشد جمهوری اسلامی در حال بستن چمن خود هستند. آنها احساس کردند چیزی در راه است. اگر اقدام نمی‌کردیم رژیم ایران تروریسم هسته‌ای را آغاز می‌کرد که بزرگترین تهدید جهان. بعد وایسیم ببینیم تا ساعت‌های آینده ترامپ چه واکنشی نشون خواهد داد. آیا رهبری جنگ رو بر عهده میگیره یا نه؟ چون در هفته‌های گذشته وعده داده بود که اگر توافق درسه که تا این لحظه عملاً تموم شده و جمهوری اسلامی وارد جنگ با اسرائیل
که رهبری میدان جنگ رو خودش شخصا بر عهده خواهد گرفت. تا دقایق در خبرهای فوری دیگری با واسطون گزارش میکنم. مجله تصویری سینمارکس رو لایک کنید، کامنت بذارید، اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید. حتما ایرانیانی که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و 5 رو میتونن بزنن از مجله تصویری سینمارکس حمایت مالی بکنن. این رسانه با سرمایه شماست که بقا داره و میتونه تداوم داشته باشه. حمایت های شما سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. بچه‌ها نوشتن که صدا ضعیفه، الان صدا خوب شد یا نه؟ اگر بچه‌های کمیونیتی واسم بنویسن که وضعیت صدا چگونه است ممنون میشم. از بچه‌هایی که ایران هستند و الان داخل کامیونیتی سینمارکس، از بچه‌های کامیونیتی سینمارکس یا بچه‌هایی که الان در لایو هستند، اگر کسی تهران هست و تمایل داره که الان به صورت صوتی وارد برنامه بشه، لطفاً داخل اینستاگرام خودم دایرکت بده تا سریع روی خط بیارم تا یک گزارش میدانی هم از تهران داشته باشیم. روزنامه شرق که وابسته به حکومت تروریست و کثافت جمهوری اسلامی است، دقایقی پیش در سوشال مدیای خودش گزارش داده که شهرک چمران تهران بار دیگر مورد حمله اسرائیل قرار گرفت و شهروندان در سوشال مدیا دارن می‌نویسند که صدای پدافند در نقاط مختلف تهران داره شنیده میشه. وزیر خارجه بریتانیا گفته که در تماس تلفنی با همتای اسرائیلی خودش نگرانی خودش رو نسبت به وضعیت غیر نظامیان در اسرائیل ابراز کرده است. اتاق خبر من تو دقایق پیش خبری فوری کار کرد که به نقل از رسانه‌های اسرائیلی گفته یک مقام بلندپایه جمهوری اسلامی هدف قرار گرفته شده. پایگاه خبری اسرائیل گفته که تلاش برای یک چهره بلندپایه در تهران را با استفاده از پهپاد هدف قرار دادیم. نام این فرد در گزارش ذکر نشده است. امیدوارم سید علی خامنه‌ای، منباقر قالیباف یا خود مسعود پوزیده باشه. به هر حال وقتی میگن یک مقام بلندپایه، در گزارش‌ها و در خبرها و در صحبت‌هایی که دیروز وزیر دفاع اسرائیل کرده بود، گفته بود که اگر جمهوری اسلامی به مراکز غیر نظامی حمله بکنه، مقامات بلندپایه یعنی اون سلامی و فلان و بیسار و اینها رو عملا به چپشون هم حساب نکرده بودن، مقامات بلندپایه تصور نکرده بودن. وقتی که اینجا میگن که یک مقام بلندپایه، احتمالاً یکی از سران قوای جمهوری اسلامی میتونه باشه، حالا یا مال قوه قضاییه است یا منباقر قالیباف یا خود سید علی خامنه‌ای یا اینکه میتونه خود مسعود پوزیده باشه. باید ببینیم تا دقایق دیگر. میخواستم برنامه رو تموم کنم ولی این خبر که الان اومد صبر میکنم ببینم که اطلاعات تکمیلی میاد یا نه.
ایرانیانی که خارج از ایران هستید بدانید و آگاه باشید که حمایت‌های مالی شما از مجله ایرانی سینمارکس سبب بقای این رسانه ملی و پادشاهی خواه میشه. من تلاش میکنم به گوش و چشم شما احترام بذارم، برنامه‌هایی با کیفیتی بسازم و برنامه با کیفیت ساختند هزینه زیادی میبره و من شغلی به جز روزنامه نگاری ندارم، اونم در این شرایطی که هر لحظه احتمال داره مجله تصویری سینمارکس به خاطر مشکلات مالی تعطیل بشه. به هر حال فاند و باند عربستان و اینجور چیزها پشت سینمارکس نیست. شما مردم ایران، ملت ایران سرمایه گذارهای این رسانه هستید و این رسانه همیشه صداتون بوده و صداتون خواهد ماند و در این بزنگا، در این وضعیت جنگی که هستیم، فکر میکنم بودن سینمارکس در کنار رسانه ملی من و تو اتفاق خیلی مهمی است که باید حفظش بکنیم. در نتیجه اگر تمایل داشته باشید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید، یا اینکه میتونید روی لینکی که پین کردم کلیک کنید و ممبر بشید، یا اگر از طریق پیپل میخواید کمک بکنید که خیلی مهم هست داخل اینستاگرام میتونید دایرکت بدید تا مشخصات پیپل رو بهتون بدم و بچه‌هایی که الان در تهران هستن اگر تمایل داشته باشند میتونن به اینستاگرام من دایرکت بدن تا به تماس باشون بگیرم و صوتی روی خط بیارمشون و از شرایط تهران و دیده ها و شنیده هاشون واسمون صحبت کنید. بی ارزش ترین بیمه راننده است. من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام دارم کردم. تلاش میکنم یکی از خود شما رو روی خط بیارم. ناشی از قدرت شماست. نمیدونم یکی از شهروندای ساکن ایران رو روی خط آوردم، نمیدونم صدای من رو داری یا نه؟ الو؟ محمد صدای من داری؟ بله من صدای شما رو دارم. شما صدای من رو داری؟ متاسفانه اینترنتشون یاری نمیده، نتونستم روی خط بیارم و خبرها رو اندکی مانیتور میکنم واسهتون که بعد خبرها رو کمی مانیتور میکنم، بعد میرم اگر خبری از این مقام بلندپایه‌ای که رسانه‌های اسرائیلی منتشر کردن، یعنی اطلاع دادند که یکی از مقامات بلندپایه جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار دادن، اگر خبری منتشر شد یا اینکه اگر اتفاق دیگری افتاد تا ساعتی دیگر مجددا باز خواهم گشت یک دور دیگه خبرها رو مانیتور بکنم که اگر خبر فوری چیزی هست. خبری تا این لحظه نسبت به چند دقیقه گذشته‌ای که خبرها رو مانیتور کردم چیزی نیامده. ملت شریف ایران، حمایت از مجله تصویری سینمارکس رو فراموش نکنید. حمایت‌های مالی شما سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. مجله تصویری سینمارکس با حمایت‌های شماست که میتونه تداوم داشته باشه. امیدوارم که سایه جمهوری اسلامی هر چه زودتر با اومدن من و تو ایرانی کف خیابان‌های ایران از شر کشور عزیزمون دور بشه، جمهوری اسلامی گورش رو گم کنه و بره. جونم واسهتون بگه که تا ساعتی دیگر ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران
درد و بلاتون به جونم بخوره ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید ملت شریف ایران. مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است.